موندن تونت تمام میکنیم. خب یک بزرگان اسلام درباره ماه رمضان یک غزل شیرین دارن، انشاءالله خداخواد قرائت میکنیم. همه مخلصان باشیم انشاءالله به این ماه الحمدلله شادی کنیم. یا دیگر دائم تبریکات. اگه عزیزان من کودکان خداخواد از 9 ساله است دخترها ایاد نبرار، بچه ها از 12 ساله روزه نماز فرضه. عزیزی من خداخواد دخترکات 9 ساله که رسید نماز روزه طاعت عبادت سرش کرد. بچه ها 3 سال بعد میرسن 12 که دور مدار شد در گردنش روزه گرفتن فرض میشد. این روزه هیچ کسی نکشته است. این دشمن ها اسلام روزه گیری اگر فلان نشه نه. بر روزه امروز در اروپا یک خداخواد است مستشفی است بالینسه است فقط بر روزه لیچه نمیکنن. این روزه میدانی خداخواد پارشینا تا خداخواد تچیز میکنن، وال تا خداخواد ساز میکنن. دیلت واله پارشینات خداخواد انشاءالله جگرت و گردات سنگات پنگات همه نمکات خداخواد سوخته فرمده میره تا سال دیگه بعد زدن میگیری آشه گوشته می اندوکه می انشاءالله خداخواد. یک ماهک همه شیطانی ملعون یک آزارتیه یک فرمان خدا کنم گفته شاید میگه گفته خدا کنی شاد شوی، گفته شیطان کنی خار شوی. این ملعون ما هرچند ایره میزنمون نگی میگه میموری نه. هیچ کس نمرد از خداخواد انشاءالله الحمدلله. گفتم که بروزه امروز من یک پروفسور که گفتنه کردم میگه که هیچ نباشد در 1 سال میگه کتابی بیونده بدست دنیاگی کتاب شنه که در 1 سال 1 سوت که 24 ساعت باید که آدم گلادوف کشنه اعلام کند. گشنگی من گفتم برادر این چی میشود تایروی دنیا گوگم و همون چیزایی که گفت در درونش کیرم و پیرمای بلا و بطلا گفت میمونن. گشنگی شهد میشود. ببینید امروز دنیای عالما حرکت دارن که خداخواد این برای اکونومیکا نیست. و دشمنان اسلام یک وقته گفته که این روزه برای اکونومیکا، این روزه گشنگی میاد می قاطی میاد می سیری میاد می پوری میاد می این فرض رفتن میگیره تا قیامت. خدا نفته که زمانی گشنگی روزه تا بخره افتا گرمک شد بخره. اگر کارت باز میشه خداخواد رسیان پلان کشی بخره. این فرضه یک روز نمیدانی 61 روز روزه میداری جنایت. اگر قصدن خری 61 روز روزه میداری. اگر نتونی میگه 60 مسکین خداخواد چی کار میکنی 3 بهر شکم سر بکن جزاشه. این جزایی که روزه گفتی یا که یک تا کم بغل 60 روز میپایش. خدا نگه دارد. گیرم بچه ها انشاءالله خداخواد حقیقی ارگینال شدم مسلمان ارگینال. ولی بعد ماه رمضان قریب شد بعد هر روز تلفن ما دم نمیگیرن. داملا جان آشقازان در میکنن. داملا جان گردن چپش دست. ای دروغ نگو. اگر دروغی خداخواد آشقازان کسل میشه. همین امام بخاری بینید کتاب صحیح بخاری دارد دویم کتاب بعد قرآن نیست دنیا ده. همین صحیح بخاری یک ورق شبید امام بخاری آیت آورده که سمجھا نه استعیذ بالله کل یعمل علی شاکلته سوره مشاور است در قرآن. یعنی خدا میگه هر عمل های شما به نیت شما وابسته است. امام بخاری میگه کل یعنی انما الاعمال بالنیات همه عمل های شما به نیت شما وابسته است. اگر گوی دروغ که گردن در میکنه البته در میکنه چونکه نیت نخدا میتیه است. اگر آشقازان تزک باشه و دروغ ایترس یک 4 روزه خودیگه همین آشقازان دکنه البته عبیزت این آشقازان کسر میشه. نیت خوب که زورم گو زور میشه سیادم گو سیاد میشه ایلو کسر غالب دیو مجغاو شدی مجغاو میشه. همون نیت دیده الله نیتی است. باید که ما مسلمان ها چی باشیم بقوات باشیم انشاءالله. ولی حج بینن یک معصومش نه حج نه 3 تا ویشه میگه پولوان یعنی رگرد کن سبب کافی رو دوی مسلمان ها قواتش بقوات بکن میگن برجسته رگرد میگه تا بقوات حشامت کتی رگرد میگه کافی رو بیرنی نگاه که اینو بقوات بدیم سلابی نگرد میگه تا 3 تاشا برجسته میدوی یا صفا مرونده میدوی میانش یک رنگ یعنی سبز ویا دارد رنگ ها دارد همونجا نمیگه برجسته قدمون موجیک شویده بین اسلام سلاوی نشه مسلمان سلاوی نشه. حضرت عمر یک آدم ایدن که همتری گشته این فایت رسته که گوی زده برداره این چون ماری نگریده. مسلمان باید که ارگینال باشه بخواه شیطه
برای همین انشاءالله فرمان خدا کو قوت پیدا شدن میگیره، ذریعت زیاد شدن میگیره انشاءالله، دل ذریعت میگیره، نور گرده تمام اعضاد انشاءالله خدا خدا کو کده چی کار میکنه انشاءالله. روزگی بعد من تلفن زنگ میگه رحمت داملو فلان جمله میگه تزک شده می این لیکن اساسی ما و شما اصلا خواهد انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. با فیض و با احسانش ماهی رمضان آمد، با ریزکی فراوانش ماهی رمضان آمد. با فیض و با احسانش ماهی رمضان آمد، با ریزکی فراوانش ماهی رمضان آمد. زین امری خداوندیم سر پیچی مکن هرگز، ای بنده به فرمانش ماهی رمضان آمد. زین امری خداوندیم سر پیچی مکن هرگز، ای بنده به فرمانش ماهی رمضان آمد. بگشاده در این جنت دوزخ درش بستم، چون هدیه رحمانیم ماهی رمضان آمد. بگشاده در این جنت دوزخ درش بستم، چون هدیه رحمانیم ماهی رمضان آمد. از تشنگی ترسانیم، از گشنگی لرزانیم، الله میکند آسانش ماهی رمضان آمد. از تشنگی ترسانیم، از گشنگی لرزانیم، الله کند آسانش ماهی رمضان آمد. یک ماه به ما مهمان، یک ماهی پر از احسان، بی نمایی پشیمان ماهی رمضان آمد. یک ماه به ما مهمان، یک ماهی پر از احسان، بی نمایی پشیمانیم ماهی رمضان آمد. از تشنگی ترسانیم، از گشنگی لرزانیم، الله کند آسانش ماهی رمضان آمد. از تشنگی ترسانیم، از گشنگی لرزانیم، الله کند آسانش ماهی رمضان آمد. الله کند آسانش ماهی رمضان آمد. انشاءالله عزیزانی من افقاتم حضور شده است خدا خواهد. لا کلام عند حضور تعام میگن وقتی افوا خوردم سخن